این کتاب سلیم بن قیس هلالی جزء ثانی قم شارع صفاییه صفحه 586. امیرالمؤمنین علیه السلام از جا پریدن، از گریبان عمر یا از کمربند عمر گرفتن، بلندش کردن، زدن محکم، همونطور که آدم یک کوتوله سگ بلند میکنه محکم به زمین میکوبه، مثل کوتوله سگ زد خبیث را به زمین. بعد میگه دفاع نکرده. خب نامرد، این چی دفاع نیست؟ شما که دین که ندارید. و محکم به بینی عمر کوبید و به گردن عمر کوبید. همت کرد به قتل عمر. یاد قول رسول خدا صلی الله علیه و سلم و وصیت رسول خدا صلی الله علیه و سلم افتاد. قسم به آن خدایی که حبیبش را به نبوت فرستاده صلی الله علیه و آله و سلم. یا ابن سحاق، پسر زن بدکاره، اگر خدا از من وعده نگرفته بود و رسولش و حبیبش صلی الله علیه و آله و سلم از من وعده نگرفته بودن که من نجنگم، میدانستی که تو نمیتونی وارد خانه‌ام بشی، شروع کرد به داد کشیدن که مرا ول کن. بعد میگه دفاع. خب این دفاع لا مذهب دفاع پس چیه؟